رسول ما صلی الله علیه و سلم سوم دستور میده که و تشمیت العاطس، یک برادرت که عطسه کرد و الحمدلله گفت، تو فوراً برش جواب بگی. اینجا یک ادب است که در دین ما مطرح است، ولی ما متاسفانه کم میبینیم که این آداب را رعایت بکند. وقتی که عطسه کردی فوراً باید بگی الحمدلله. اما بگم یرحمک الله، الله مورد رحمت تو را قرار بدهد. یعنی این وجیبه است که کسی عطسه میکند و الحمدلله را بشنویم جواب برش بدیم یرحمک الله. این آداب هم در ما کم است، این را هم نمیگیم. یک نفر عطسه میکند، ما اصلا اون متوجه نیست، او هم نمیداند که خداوند متعال در حقیقت عمرت تجدید کرد. اگر نه همون تو رفته بودی. این عطسه در حقیقت چی است؟ تجدید عمرت است. در حقیقت رفته بودی، همین سکته بود، همین خلاصیت بود. الله بر تو عمر داد، پس بگو الحمدلله که عمر ما تجدید شد. وقتی گفت که الحمدلله تو گفتی یرحمک الله، جواب بگی یهدیکم الله و یصلح بالکم، الله تو را هدایت بدهد و خداوند متعال کارت روان بکند. این را باید در جواب برش بگویم یهدیکم الله و یصلح بالکم. دوست عزیز، این از جمله قضایایی است که پیغمبر دستور داده است. امرنا رسول الله صلی الله علیه و سلم بسبع، از جملهش و تشمیت العاطس. پس چرا ما عطسه میکنیم اصلا خودم نمیدانیم که در مقابلش باید الحمدلله بگویم و مسلمان دیگر بگه یرحمک الله و پس بگه یهدیکم الله و یصلح بالکم. بدری گفته نمیده، به زبان خودت بگو الله هدایتت بده و کارت خدا روان بکنه. محبت در مابین بیشتر می شود، دوستی و مودت در مابین ما بیشتر می شود.